نباشید که مسکن فقط میسازیم، آب و برق را مجانی میکنیم، اتوبوس را مجانی میکنیم، دلخوش به این مقدار نباشید. ما هم دنیا را می آباد میکنیم و آخرت را. این دارایی از غنایم اسلام است و مال ملت است یا مستضعفین، و من امر کردن به مستضعفین بدن و خواهم داد. این نغمه های باطل گوش نکنید، اونها حرف میزنن، ما عمل میکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام خدمت شما عزیزان بیننده شاهد برنامه زنده تریبون آزاد هستید. در این برنامه گفتگو خواهیم داشت با یکی از روحانیون حجت الاسلام و المسلمین شیخ وحید اهرابادی. اما قبل از این که گفتگو رو با ایشون شروع کنم، بحث ما پیرامون نیابت امام زمان، نیابت بر حق امام زمان و ولی فقیه و مرجعیت تقلید و که متاسفانه با این مناصب و پست ها اعمال خرافی و متاسفانه جریانات غلط سیاسی را بر مردم تحمیل کردن و کشور را به این روز سیاه نشاندن. در طول تاریخ این قشر از روحانیون هر وقت قدرت سیاسی به دست گرفتن یا در سیاست دخالت کردن، بلا و بدبختی را به اوج رسوندن. در زمان فتحعلی شاه عباس گفته میشه در تابستان 1826 در زمان قاجار، خب بخش عظیمی از سرزمین های ایران که در طبق در واقع عهدنامه گلستان بخش بزرگی از قفقاز بود در جنگ ایران و روس، خب از ایران جدا شد و در چنین شرایطی که خب بخش عظیمی جدا شده بود، مجتهدان و روحانیون شیعه اون وقت فتوای جهاد شرعی دادن. از قبیل سید محمد مجاهد، ملا احمد انراقی و برخی دیگر از روحانیون نجف و کربلا گفتند که واجب هست که ما جهاد کنیم و فتاوای و نصوص دینی رو از اقوال ائمه معصومین گرفته تا قرآن غیر ذالک را پیدا کردند و کشور را وارد یک جنگ دیگری کردند. در تابستان 1826 نیروهای عباس میرزا با اون مرحله جدید جنگ موفق شدند بخش‌هایی از قره‌باغ و دیگر سرزمین قفقاز که جدا شده را بازپس گیرن و در اون وقت گفتن که این یک معجزه الهی بود و امام زمان و نصوص غیر ذالک، و گفتن روسیه شکست خورد. هنوز اوایل جنگ بود که خب نیروهای روس وارد یک جنگ شدن، جنگ تمام عیار، و نیروهای ایران رو که با فتاوای شرعی روحانیون شیعه وارد یک جنگ شدی بودن رو عقب کراندن از اون سرزمین های گذشتگی. یک سرزمین های دیگری هم ایروان و نخجوان و غیر ذالک رو، تبریز رو هم تصرف کردن. عهدنامه جدید دیگری نوشته شد، عهدنامه سنگین تحت عنوان عهدنامه ترکمنچای که در سال 1828 دو سال بعدش بخش‌های عظیمی دوباره از ایران با این فتاوای شرعی که گفتن ما امام زمان با ماست و دست‌های غیبی پشت پرده هست و آمدن و بخش‌های عظیمی از ایران هم دوباره جدا شد و خب و اون روحانیون هم خسرت دنیا و آخره شدن، نفرینش باقی موند. آیت الله برقی در یکی از خاطرات خود بازگو میکنه، میگه که یک سفری با یک شهرستان گویا داشتن و در طول مسیر اتوبوس خراب میشه. این اتفاق گویا در زمان رضاخان بوده. اتوبوس خراب میشه و به هر صورت خب در یک فضای آب و هوای بسیار گرمی بوده، مردم مسافرین همه خسته و کوفته. راننده با هزار فلاکت و بدبختی اون اتوبوس رو درست میکنه. بعد میگه شخص نحس اینجاست، اون شخص نحس رو پیدا کن. گشتن یک معممی اونجا پیدا کردن، گفتن هر چه بلا و بدبختی زیر سر توی معممه. این رو بیرون انداختن، در اون بیابان برهود لم یزرع اون روحانی رو رها کردن و اتوبوس مسافرین راهشون گرفتن و رفتن. این اعتقاد وجود داشت و معتقد بودن که این بلا، فساد و بدبختی
به این صورت بر مردم میرسه. خب ارتباط با جناب حجت اسلام شیخ وحید ربادی برقرار شد. ضمن عرض سلام جناب شیخ وحید، امیدوارم از این قصه ناراحت نشده باشید. به هر صورت خیلی سواله، این روحانیون از کجا آمدن؟ از انگلستان بریتانیا اینا را ساخت؟ روسیه، فرانسه؟ از کجا اومدن؟ اساس و ریشه این روحانیونی که امروز مسلط شدن بر جان و مال و ناموس مردم، اساسشون، ریشهشون کجاست؟ من سلام عرض میکنم خدمت شما جناب آقای هاشمی عزیز، همه بینندگان و شنوندگان این برنامه که وقت عزیزشون رو در اختیار ما قرار میدن، و سپاسگزاری میکنم از دوستانتون که و خود حضرت عالی که این برنامه رو تمهید کردید و ممنون از دعوتشون. بله، حالا چون شما از نحوست روحانیت گفتید، من یه نکته‌ای هم بگم جالبه. این هر میزان مصیبت و بدبختی که شما در الان دارید نگاه میکنید اینو ایرج میرزا زنده یاد شاعر بوده دیگه، شاعر دوره مشروطه است، یک شعر خیلی جالبی داره، میگه در ایران تا بود ملا و مفتی، به روز بدتر از این هم بیفتی. یعنی الان شما هر چی که در حال تصور کردید چه وضعیتی حاکمه، شما مطمئن باشید این آیات اعظام تا زمانی که بر رأس کار باشن تردید نکنید که وضعیت بدتر از این خواهد شد. من به شخصه کوچکترین، به قول آقایون طلبه ها میگن که شمس فراب النهار، مثل خورشید وسط روز برام روشن. چرا؟ علتش اینه که بالاخره از تاریخ اینا درس نگیرن. حالا شما یک در واقع سوالی رو طرح کردید، بذارید من از همینجا از سوال شما شروع بکنم و وارد بشم در این مسئله. ببینید، این که خیلی نکته مهمیه ها که ما بدونیم بالاخره ما با چی طرفیم. بعضیا من دیدم ما یک مشکلی که الان داریم تذبذب روایت و گفتمان در شناخت اون چیزی که باهاش روبرویم. ما با حکومت توتالیتر با هسته ایدئولوژیک شیعی طرفیم. من یه دوستی داشتم، چون روایت ها متعدده، یه عده میگن آقا این حکومت اصلا کار انگلیساست، یه عده دیگه میگن نه این کار آمریکاییاست، این کمربند سبز برژنسکی برای اینکه جلوی مثلا کمونیسم رو بگیره اون آوردن اینا. یه عده دیگه که الان دیگه اصلا رفتن جلوتر، یعنی اصلا مال خود یهوده، چون این یهودی‌ها بیچاره هر چی مصیبت در عالمه یه پاشو میگن. یه دوستی شوخی می‌کرد جناب شیخ وحید عزیز، ببخشید مطالبتون رو قطع می‌کنم. اتفاقا یکی از یادم میاد یه دوست اردبیلی داشتم، ایشون میگفت من قسم میخورم هر این عبا و عمامه هر آخوندی رو بردارید اون ستاره داوود اونجا حک شده. گفتم نه اینو دیگه نگو. بله همین اینا یه که این دوست ما میگفت آقا هیتلر هم اینا میگن یهودیه، یعنی این که بزرگترین جنایت علیه یهودیان کرده اونم ولش نمیگن تا کار خود بوده. حالا من کاری با این تئوری‌های توطئه ندارم، البته هر کدومش بخش‌هایی از واقعیت هست، ما هم مثلا بگیم کلا تباهی، ولی یه دوست طلبه‌ای ما داشتیم اتفاقا چند مدت پیش باز بحث می‌کردم، خیلی با عتاب و اینا من گفت حاج وحید تو که میدونی اینا مثلا روسن، تو چرا مثلا خامنه‌ای من نمیدونی که اونجا درس خونده؟ گفتم آقای، حالا اسمشو گفتم دیگه، گفتم شیخ خنا، این احکام محاربه و افساد فی الارض رو مثلا الکساندر ناباکوف با راسپوتین نوشتن. خب اینا تو فقه شیعه بوده دیگه، تو چرا نمیپذیری؟ چرا همش میخوای بندازی گردن این و اون؟ چرا همش میخوای برای بقیه فاکتور کنی؟ تازه یک معتاد آقای هاشمی، این خیلی جمله معروفیه، میگن تا زمانی که این قبول نکنه که معتاده، هی بگه نه من تفریحی میکشم، من مثلا با دوستامم، من وابسته نیستم که من الان مثلا، این میگن درمان نمیکنه خودش رو، مداوا نمیکنه. اول باید بپذیره که این درد از خودشه، اعتیاد داره، این اولین قدمه. گفت بالاخره در راه منزل لیلی که خطرهاست در آن، شرط اول قدم آن است که عاقل باشی. اینجا حالا برعکسه، اینجا باید عاقل باشی، بگی آقا من میپذیرم این درد از منه، این رنج از منه. لذا من میخوام خدمت حضرت عالی عرض کنم، من معتقدم اون چه که ما باهاش روبرویم جمهوری اسلامی، حکومت توتالیتر با گفتمان شیعه، منتها چجور شیعه؟ اینجاش یه کار کوچیک داره.
شما مسلطید به این مباحث تاریخی. اگر نکته هم مد نظرتون بود من خوشحال میشم کمک کنید. بالاخره بحث یه جوری خیلی یه طرف هم نبود که دوستا خسته نشن. باشه. ببینید ما در مثلا اون چیزی که ما میدونیم دیگه، ما خودتون اصطلاح شاید شنیده باشید، به اهل سنت در کتب فقهی ما چی میگن؟ میگن عامه، یعنی اکثریت، چون واقعیت هم اینطوریه دیگه، اکثریت اهل سنت. بنابراین ما اینو که از قدیم میخوندیم اینطوریه دیگه، میگن آقا فرق و تفاوت این شیعه با عامه در چیه؟ در این مسئله امامت معصوم بلاواسطه امیرالمومنین علی علیه السلام، این فرقشه دیگه. البته اهل سنت هم احترام قائلن جزء خلفای اربعه راشدین، اینا رو کاری ندارم، اون خلافت بلاواسطه هم. بعد از این ماجرا شیعه در طول اون حدود 200 و اندی سال تا مسئله غیبت براش پیش اومد، همیشه آقای هاشمی یک فرقه هایی از خود این تولید شدن. یعنی اولیش که همین زیدیا بودن که الله معرف حضور ملت جهان هستن، در یمن تشریف دارن و همش هم درگیر، یه بار با عربستان که اونم کشور مسلمانه درگیرن، یه بار با عرض حضور شما کشورهای دیگه مسلمان در، یه بار جلوی مثلا تنگیر آبراه جهانی رو میبندن، کلا کارش اینطوریه دیگه. خب این بعداً میاد جلوتر تا فرقه هفت امامی، اینا تو امام هفتم توقف، مثلا ششم و هفتم توقف میکنن که اینا اون وقت دیگه خیلی هم خطر، اصلا معروفه دیگه این کلمه اساسن به معنی قاتل حرفه‌ای که آدم کش در واقع ما ترجمه، یعنی قاتل نه، چون یک کسی ممکنه بار بخوره خدای نکرده یه قتل انجام، اون نه، اینی که اصلا کلا کارش آدم کشیه، اینو بهش میگن اساسن. این میگن از ریشه کلمه حشاشین وارد انگلیسی شده که اینا در واقع همون طرفداران حسن صباح، هم هفت امامیای خودمونه. اینی که بعضیا میگن آقا ما اصلا در تاریخ شیعه نداشتیم چنین چیزی، پس این چی بوده؟ پس نواب صفوی کی بوده؟ ما باید بپذیریم. بنابراین یا مثلا شما خودتون مسلطید قرمطی ها، اینا مثلا یکی از اون فرقه هایی بودن که اینا تو امامات توقف کردن، بعد اینا دیگه از اون موقع بزرگواران جنایت‌های بین‌المللی انجام میدادن. یعنی معروفه اصلا در خود خانه کعبه قرامته معروفه، همونطور که اشاره فرمودید، ببخشید من مطالبتون قطع میکنم، قرامته معروف در خانه ایام حج حمله میکنن به مسجد الحرام و نزدیک 40,000 مسلمان اونجا قتل عام میشه، حجر الاسود رو میبرن که هنوز هم حجر الاسود قطعه‌اش رو دوباره برمیگردن و کسانی که حجر الاسود در نزدیک دیده باشن میبینن که هنوز شیارهایی وسطش به هر صورت به هم چسبیده، برای اینکه زمان قرامته اصلا شکسته شد. و الانش هم دیدیم زمان رفسنجانی و منتظری ذکر کردن که 60 کیلوگرم مواد C4، مواد منفجره C4 در فرودگاه جده گرفتن که میخواستن خانه کعبه رو بتره کنن و شبیه به این که برای اینکه بتونن مثلا بگن که آقا اداره مسجد مکه و مدینه فقط ما میتونیم به عهده بگیریم. خب از همه اینا گذشته، ببخشید جناب شیخ وحید، یک سوال، البته من باید اول این رو میپرسیدم، میخواید اینو تمومش کنم و بعد سوال شما که بحث جدیدی بفرمایید. این یه تیکه رو میخوام همین رو بگم. اینا 22 سال حالا مسلمین اونجا مس حجر میکردن فلان، 22 سال حجر الاسود به قول شما پیش خودشون گروگان نگه میدن تو چاه آخر. خب اینا 6 امامی و 7 امامی و 4 امامی بودن. ما الان آقای هاشمی به یک فرقه، یعنی اونی که عموم شیعه هست شیعه 12 امامیه اثناعشری. البته من یه پرانتز کوتاه بگم، الان این 7 امامی ها تغییر کردن. امام نظاری ها شخصیت بسیار منزه و ارزشمندی ها، الان تغییر کردن. منتها اینو میخوام بگم، الان ما این آدمایی که بهشون مبتلاییم، عموم شیعه اثناعشری 12 امامی، اینا اونا نیستن. اینا شیعه 14 امامی هستند. خودشون میگن امام خمینی، امام خامنه‌ای. تمام دعوای ما در تمام این تاریخ، حالا دعوا که میگم دعوای طلبگی بوده، ما خودتون تاریخ رو بهتر مسلطید، ما هیچ موقع مثلا اروپایی‌ها اصلا جنگ فرقه‌ای به اون معنا نداشتیم که مثلا کار بکشه به وستفالی و بگیم آقا دیگه 200 ساله داریم آدم میکشیم بس. یا حتی جنگ ایران و عثمانی که شما یه اشاره کردید، حالا به روسش اشاره کردید، با اینکه دو تا کشور شیعه سنی بودن ولی
بویه و سویه تاریخی خیلی شیعه سنی نیست حتی جنگ باز. خب این خیلی ارزشمنده. حالا اینو میخوام بگم، اینا 14 امامی هستند. تمام دعوا تا حالا بر سر این بوده که آقا شیعه معتقد بوده امام باید معصوم باشه. اینا میگن امامای ما معصومن. خود خامنه‌ای دربارش گفت در مرز عصمته، که اینا دیگه مثل اون علمای یهود که قرآن میگه وقتی بهش چیزی میگی زبونشو میچرخونه که تو مثلا نفهمی دقیقاً چی شد، ولی آخرش اون آدمی که تو مسجد و تو دادگاه و اینا باش سر کار داری میگه نه امام خمینی که معصوم، اون که معصوم بود، اون که هیچی. بعدم که دیگه امثال اوباش رسانه‌ای مثلا مصباح یزدی و مثلا علم الهدی، اینها هم اومدن برای آقای خامنه‌ای عصمت تراشیدن، تا جایی که علم الهدی میگه اگر کسی بگه خامنه‌ای معصوم نیست این دیوانه است، به عقلش شک کنید. خب یک ویژگی عصمت بود که ما معتقد بودیم امام باید معصوم باشه. حالا یه ویژگی دیگه بالاتر هم برای امامای خودشون قائلن. آقای هاشمی میگن که امامای ما مبسوط الیدن، یعنی اون 9 تا امام دیگه که امامت نکردن بالاخره قبض ید داشتن، نمیتونستن که دستشون بسته بود به اصطلاح. ولی امامای ما ماشاءالله چاه نفت دارن، هر روز آدم اعدام میکنن، هر کاری بخوام تو کشور انجام میدن، اینا دستشون یعنی امامای خودشونو مثل اون طرف بود که میگفت کار از دست خدا خارجه، مگه حضرت عباس دیگه یه کاری بکنه. اینا به امامای خودشون میگن اینا همون 12 تا بهترن که اینا مبسوط الیدن هم هستن. اینه که من میگم ما در برابر عموم شیعه به این وحوش شیعه مبتلا شدیم. حالا در ادامه برنامه باز ما به این برمیگردیم. یه نکته هم من فقط بگم در باب مخالفت با مقدمه‌ای که شما داشتید، حالا بعداً هر موقع فرصت شد اینو برمیگردیم که من بگم علمای شیعه بعداً در دوره مشروطه سعی کردن اشتباهاتشون رو جبران کنن. بفرمایید. بله آقا، یک مطلب باز اول میپرسیدم، شما که گفتید یا این آخوندها به انگلیس وصل هستند یا هم به روس ها و نمیدونم به جاهایی وصل کردید، به یهود هم وصل کردید. خب میگه پس خودتون مگر روحانی نیست؟ ابا و عمامه اهل بیت رو بر سر گذاشتید، یک شخصیت روحانی هستید. ماها رو که وهابی میدونم، آقا اینا از اساس از بیخ وهابی هستند. شما که مکتب اهل بیت. در مورد یهودیت هم اشاره کردید، خود رجال کشی و دیگر کتب منابع معتبر شیعه رو ذکر کردن. اگر اتاق من تصویر نمایش بده با هم بخونیم این مطلب. حالا بعد از این سوال خیلی مهمتر، اگر دوست دارم خیلی راحت هر موردی که بنده مطرح میکنم چنانچه قبول نداشته باشید بفرمایید ما این قابل قبول نیست برای ما، برصورت دیدگاه خود رو. بله متوجه نشدم. اشکال این بود که من اتفاقا گفتم این چیزی که ما باهاش روبرویم اتفاقا نه انگلیسیه، نه آمریکاییه، نه یهودیه، نه روس. خب اتفاقا این انحرافی در خود شیعه است. شیعه 14 امامیه. 7 امامی ها اونجور جنایت میکردن، حالا اینا 2 برابر اونن، 14 امامی هست. اینا اتفاقا من معتقدم اصلا نباید ما برای اونا فاکتور کنیم. من معتقدم روحانیت شیعه امروز باید مسئولیت بپذیره. معتبر برای همین مثال زدم دیگه. بگم ما باید اون دوستمو برای همین مثال زدم که گفتم آقا این احکام در کتب فقهی تدوین شده. ناباکوف تو روسیه نشسته حکم مثلا از ارتداد بنویسه که اینو تو نوشت، فقهای تو نوشتن و تو باید در میدان بیای آقای شیعه، آقای روحانی شیعه، عموم شیعیان و این رو اصلاح بکنی. چون جمهوری اسلامی دین پذیرها، یعنی آدمی که اگر باش صحبت میکردی وقت میذاشتی دین رو میپذیرو، اینا رو تبدیل کرد به دینگریز. دینگریزها یعنی اون کسایی که خیلی خوششون از گفتمان دینی نمیومد، اینا رو تبدیل کرد به دین ستیز. یعنی این 3 مرحله، یه مرحله دیگه بریم بالا، من مطمئنم اثری از شیعه خود این روحانیت 14 امامی و وحوش شیعه باقی نمیگذارن در اون کشور. و حرف من اینه، ما باید این رو به رسمیت بشناسیم که این مشکل از ماست و خود ما هم باید در میدان باشیم و این رو اصلاح کنیم.
دقیقاً اینطور. بحث اگر اتاقان تصویر نمایش بدید، حالا این در کتاب رجال حدیث خویی آورده، رجال کشی و غیر ذالک اینا رو ذکر کردن. در میدان بیای آقای شیعه، آقای روحانی شیعه، ذکر بعض ان عبد الله كان يهوديا فاسلم ووالى عليا عليه السلام وكان يقول وهو على يهوديته في يوشع ابن نون وصي موسى بالغلو فقال في اسلام بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في علي مثل ذلك وكان اول من شهر القول بفرض امامة علي واظهر البراءة من اعدائه. که تصویر از کتاب رجال خویی است که گفتی میشه که اولین کسی که این ادعا را کرد خب یک یهودی بود. البته این نسبتی که شما داده. یک مطلب متشکرم در فرمان، حالا اگر اعتراضی بود میشنویم. یک مطلبی که اینجا وجود داره، نمیدونم تا چه اندازه این قصه واقعیت داره، ولی مشتهر علی الالسن به تعبیر عربی شده. میگه یک بازرگان بریتانیایی در ایران خودمون قند میفروخت، نمیدونم در اصفهان شیراز کجا بود. خب اون روحانی یا مرجع تقلید یا هر کسی که بود بزرگ روحانیون اون منطقه گفت آقا جان درصد من چی میشه از این فروش قند؟ گفت درصد چو دیگه چیه؟ گفت درصد من دیگه خودت باید متوجه بشی. گفت آقا نخیر، تو درصدی نداری و به هیچ عنوان. گفت که اگر درصد من ندادی بلایی سرت میارم که پشیمون میشی. گفت هر کاری میخوای بکن. خب گفت که قند مال منه، مردمم که نیاز به قند دارن. گفت بذار روحانی هر کاری میخواد بکنه. آقا میگه روحانی رفت روی منبر و گفت آقا این قندی که فلان فرض بفرمایید نمیدونم الکساندری فلان کسی که از بریتانیا اومده، اون بازرگان بریتانیا، آقا این قندش با روغن خوک ساخته شده و این نجس هست و خوردنش سبب میشه که زن شما طلاق بشه و دیگه به هر صورت عذاب خدا و سنگباران آسمانی بشید. از این حرفا. آقا این مغازه این تاجر بازرگان بریتانیایی کساد شد، کسی نمیرفت. خب نه اینکه گذشته از اینکه چربی روغن خوک هم هست، زنشون هم طلاق میشه. شبیه بین آقا این بازرگان بریتانیا یک ماه دو ماه صبر کرد، دید که فایده نداره، رفت نزد اون آخوند یا اون روحانی بزرگ منطقه، گفت آقا شما درصد چیه؟ گفت از همون اول بهت گفتم گوش ندادی. گفت درصدی که تعیین کردن 20%. اون بازرگان بریتانیا گفت آقا جان این 40% برای تو فقط این چطور درستش؟ گفت درست کردنش با من، شما فقط این درصدت رو امضا کن، قرارداد هر چیزی که لازم است نوشته بشه. و جمعه که شد، اون حالا جمعه بود هر کسی هر وقتی که بود، روحانی رفت گفت آقا با تحقیق و بررسی و بر اساس بررسی نصوص و روایات ائمه معصومین علیهم السلام به این نتیجه رسیدیم که این قند اگر شما در چای بزنید اون روغن خوک تبخیر میشه و دیگه زن شما طلاق نمیشه و حلال است. مردم سرازیر شدن، گفتن خب خدا را شکر که این قند حلال شد. شبیه بین میگن که سوء استفاده از نصوص دین برای حالا چه در حوزه اقتصاد چه در حوزه سیاست، و ما الان نمونهش اینو میبینیم، یعنی مردم رو به این روز رسوندن. حالا ببخشید سوال اولی که میخواستم بپرسم، این شیخ وحید حربی کیست؟ آقا شما میگه یک روحانی هستید، الان انتقاد میکنید روحانیون، خب خودتون روحانی هستید. ببخشید بینندگان ما میخوان شما رو بیشتر بشناسن. خواهش میکنم. ما عرض به حضور شما لطف دارید. من وحید هروآبادی هستم. عرض به حضور شما نزدیک به 20 سال در حوزه علمیه تحصیل کردم. تحصیلات سطح رو در تهران و خارج فقه و اصول رو هم در 2 مدرسه تهران تحصیل کردم که آخرینش مروی بوده، مدرسه مروی. اون وقت از همون دوره ابتدا هم شروع کردم سطوح مختلف رو تدریس کردم. آخرین تدریس هم در مدرسه امام رضا تو خیابون مصطفی خمینی روبروی بیمارستان سپیه. اونجا من رسائل مکاسب درس میدادم. اونجا دیگه بعدشون ماجرای دستفروشی و اینا پیش اومد و ما رو اخراج کردن از حوزه، اجازه ادامه تدریس ندادن به ما. یعنی مدرس سطوح عالی بودم در بود. و خب فعالیت‌های اجتهادی و جنبندی‌های اجتهادی هم زیاد داشتم. در حوزه سیاسی از سال 92، یعنی بعد از اتمام دولت آقای احمدی نژاد، خیلی نزدیک بودم در رابطه با آقای مهندس مشایی. منتها یه دوره 2-3 سال جلسات داشتیم. بعد به واسطه همین نزدیکی و بعد از اینکه اونا دستگیر شدن تو اعتراضات من شرکت داشتم و یه بار یکی از دوستان در توییتر برای من نوشت که چرا آقای هروآبادی فقط از زندانیان سیاسی خودتون حمایت میکنید؟ بقیه مگه آدم نیستن؟ این هر کجا هست خدایا به سلامت دارش. این جمله توییتش زندگی من، یه آدم ناشناسی هم بود ولی زندگی منو عوض کرد. من اون وقت شروع کردم به بررسی تو بقیه بچه‌ها و بازداشتی‌ها و زندانی‌ها
یعنی پرونده های اینا رو دیدم این پروندهش از مال ما رو هواتر، اصلا برای چی این زندانه؟ بعد اون مقطع برخورد با دراویش و یه سری حقوقدانای در واقع فعالین حقوق بشر مثل خانم نسرین ستوده و اینا بود، از اونها حمایت کردم. بعد دانشجوها، بعد عرض به حضور شما دراویش، بعد فعالین محیط زیست، بعد این دوستان خیریه امام علی. همینطوری هر چی ما رفتیم جلوتر این پرونده ها رو مطالعه کردیم، با وکلا ارتباط گرفتیم، دیدیم آقا خیلی بس خرابه تو دستگاه، اصلا خیلی عجیبه. و این کم کم همین اعتراضات موجب پرونده برای خودم شد. این پرونده اولو گفتن که به واسطه اینکه گفتن شما نزدیک به آقای احمدی نژاد یا از زندانیان سیاسی حمایت می‌کنی، ما اخراجت می‌کنیم از دانشگاه. من نزدیک 10 سال امام جماعت و مسئول امور فرهنگی بودم اونجا، اون ما رو اخراج کردن و من روبروی دانشگاه تهران دستفروشی کردم، برای اینکه خب کارم بود دیگه کاری نداشتم دیگه. اینم خودشو پاس پرونده کردن، یعنی گفتن حالا که تو رفتی کار کردی با لباسه، پس باید بیای دوباره داد. یک سال حکم تعلیقی و جریمه نقدی برای کار کردن اینا برام دادن و حمایت از زندانیان سیاسی. بعد باز دوباره خورد به اعتراضات اصفهان و یعنی ما هم با اینکه معمولا کسی حکم تعلیقی میگیره در واقع یک ترمز میزنه، همونجا اتفاقا آقای احمدی نژاد من میگفت چون این مشاهدی که بازداشت شده بود میگفت آقای راوی یه ذره آروم‌تر و اینا. خب من گوش نکردم دیگه، چون بالاخره ما یک تکالیفی غیر از اون محاسبات سیاسی و موقعیت‌های مجمع تشخیص مصلحتی داریم. ما بالاخره این طلبگی رو ادامه دادیم برای اینکه محافظ و مدافع این دین و این مکتب و به تبع اون مدافع انسان‌ها و حقوق انسان‌ها باشیم، چون اگه انسانی نباشه دیگه دینی هم معنا نداره. شما اگر که بنابراین اینجا من دوباره شروع کردم به اعتراضات، خصوصا اون ماجرای آب اصفهان، بعد ماجراهای بعدی. بعد دیدم نه اینا دوباره پرونده دوم دارن درست میکنن. تو پرونده دوم من تلاش کردم از کشور خارج بشم، بازداشت شدم در مرز بازرگان. حالا اینا یه دروغایی هم درست کردم با لباس زنانه. ما اصلا پشت کامیون دستگیر شدیم، مثلا لباس زنانه مگه تو ترمینال میتونی با لباس زنانه بری پشت کامیون سوار شی؟ اباطیل میگن دیگه. بعد از اینکه اونجا خلاصه ما بازداشت بودیم 2 هفته در واقع زندان عمومیه بازداشتگاه امنیتی هفته تیر و بعدش هم چون تحویل اطلاعات سپاه بودم 2 الف تو اوین. بعد از اون 6 ماه تنفس داشتیم تا دادگاهمون انجام شد. این خود این اقدام به خروج غیرقانونی، تازه این تو قانون جرم نیست، این هم شد پرونده سوم. بعد تو همین ایام هم در واقع ماجرای زنده یاد مهسا امینی پیش اومد و جنبش زن زندگی آزادی که همین دیروز دیدم یکی از این اعضای مجلس پلش دوباره توهین کرده به ایشون، واقعا خجالت آوره. بعد خلاصه اونم من 3 تا توییت آقای هاشمی بیشتر نذاشتم، همون سومی که تازه داشت 2 تا لایک میخورد زنگ زدن گفتم بیا پرونده 4 بتهی دیگه. خلاصه ما تو همون ایام هم باز از زندانیان سیاسی حمایت کردیم. پوتین اومده بود ایران، من تنها کسی بودم فکر میکنم تقریبا که اون وقتی که اومد تهران من جلوی فرودگاه مهرآباد و میدون آزادی و سفارت روسیه یه پلاکارد دستم گرفتم و اعتراض کردم. بالاخره اینا دیدن نه اینطوری نمیشه، ما رو بردن زندان اوین بند 2 الف اونجا. بله 2 الف که اونجا مال اطلاعات سپاه، ما بغلش در واقع 2 ب میشه در واقع که اونجا بند ویژه روحانیته. یعنی بند 2 رو 2 قسمت کردن، نصفش دست اطلاعات سپاه، نصفش دست دادگاه ویژه روحانیت. برای همین به اون میگن 2 الف، چون این 2 ب. و ما اونجا توی بند ویژه روحانیت 8 ماه حدوداً حبس کشیدیم. تو یکی از مرخصی‌ها به برکت و لطف و نظر امام حسین و عنایت الهی ما خلاصه اومدیم نجف یواشکی و از اونجا هم اومدم ترکیه و بعدم دیگه اومدم تا اروپا. این خیلی شسته و واقعا لذت بردم. سوال، شما در کابینه احمدی نژاد نقش فعال و حضور رسمی داشتید؟ به عنوان مشاور احمدی نژاد بودید یا نه به عنوان ما 2 سال با آقای مشایی یک بحث‌ها و گفتگوهایی داشتیم با این عنوان تعامل با انسان در تراز جهانی. یعنی ما بحث می‌کردیم که آقا ما الان مسلمان شیعه اثناعشری هستیم،
خب یه عده آدم دیگه هم بله. تو دنیا هستن مثل ما فکر نمی‌کنن. ما با اینها چطور باید تعامل بکنیم؟ چه استراتژی، چه روشی، چه منشی، چه پارادایمی؟ پارادایم حقیقت و درست در واقع این مسیره. منتها بعد از اینکه ایشون دستگیر شد، این جلسات با خود آقای احمدی نژاد ادامه پیدا دیگه. اون وقت ما چون 2 سال با آقای مشایی و دوستان دیگه طلبه مثل آقای شریف‌زاده و عزیزان دیگه که اونجا بودن بالاخره کشتی فکری گرفته بودیم. آقای هاشمی شما خودتون الان رسانه اداره می‌کنید، میدونید هفتگی برای 2 سال مباحث جدی فلسفی و اجتماعی و دینی کار ارزشمندیه. حالا از نظر من اینطوریه، معمولا تو دکون جدالی پیدا نمیشه. من احساس کردم بده دیگه، حالا ما مثلا این همه نزدیکیم از نظر فکری و اگه من الان بشینم تو خونه بعد دیگه چی مثلا سنگ و سنگ بند نمیشه دیگه. اونجا من شروع کردم به دفاع کردن، تو گذاشتن روبروی دادگاه انقلاب، یعنی تو خیابون معلم دادگاه انقلاب داریم. من اونجا سخنرانی کردم، ویدیوهاش هنوز هست. البته کانال آقای دولت بهار احمدی نژاد رو معمولا سعی کرده حذف کنه، ولی یه تعدادیش که اسم من توش نیست اونجا مونده واسه. خلاصه اینا بعد روبروی زندان اوین یه عکسی هست که من میکروفون گرفتم برای آقای احمدی نژاد، چون رفته بودیم اونجا، باز منم اونجا سخنرانی کردم زیر پل. بعدش هم مثلا چیز شد، من از آقای لاریجانی و اینا شکایت کردم، شکایت رسمی در دادگاه ویژه کردم به خاطر همین پرونده و البته رسیدگی نشد، ولی خیلی تاثیرگذار بود در اون زمان خودش. سر و صدای خوب خیلی خب جناب شیخ وحید، خب جناب شیخ وحید ببخشید، یک مرحله شما شاید من این سوال برام ایجاد میشه، شما در دستگاه در هر صورت خب ارتباطاتتون اینطور که من الان از گزارش حال شنیدم ارتباطاتتون خب با احمدی نژاد و با مشایی و غیر ذالک بود. احساس نمی کنید یک عمل کردتون اگر متفاوت تر بود کمی آرامتر می رفتید در اون برهه زمانی خاص، میتونستید اصلاحات بیشتری انجام بدید به همون اندازه توانی، یعنی واقعا پشیمون نیستید از این مسیری که به این صورت طی کردید و الان به جایی رسیدید که خب دستتون دیگه از اونجا قطع شده، یا در یک کلام مثلا شما این سیستم را اصلاح ناپذیر میدونید؟ اصلا آقای هاشمی تردید ندارم در این سیستم اصلاح ناپذیره. یک طرفه اینو مثال بزنم براتون، یه موقع میگی که آقا این مایکروویوی که تو خونتونه چجوری، میگی این اصلاح ناپذیره دیگه، درست نمیشه، باید بندازیمش تو. ولی یه موقع هستش که یک سیم برقی توی این تنیده توی تمام خونه شما و شما به این نتیجه برسید این اصلاح ناپذیره. آقای هاشمی این هر لحظه ممکنه کل خونه رو آتیش بزنه، این خیلی خطرناکتر از این یه بسته نیست که برداری بندازیش بیرون. جمهوری اسلامی که همچین سرطانیه در تمام این ایران، نه ایران، خاورمیانه، نه خاورمیانه، جهان. میدونید من نمیبینم این تحلیل ها بیان بشه جای اینا. اگر آقای ترامپ و نتانیاهو جلوی آقای خامنه‌ای نمی ایستادن، این جدی میخواست بره برای اینکه اسرائیل رو بگیره. این اصلا ما فکر میکنیم مثلا این چه شوته، میگه رهبر مسلمین جهان اسلام، مثلا هم شعار میدن نه اینطوری نیست. این از سال 90 به بعد به صورت جدی برنامهش این بود که اسرائیل رو از جهان اسلام محو بکنه و بعدم این تئوری رو داشت، چون امثال جریان چپ ما مثل آقای در واقع یادم هم میره همیشه اسمش، همسر خانم سیمین دانشور، ایشونو من بهتر ارادت دارم چون بهش این جلال آل احمد جلال، چون تو اون کتاب سفر به اسرائیلش اینو اشاره کرده که اگه کسی بتونه اشاره ضمنیه اسرائیل رو بتونه نابود کنه میشه رهبر جهان اسلام. خامنه‌ای واقعا داشت به این فکر میکرد و یادتونه اگر اون دوره اول ترامپ که آقای بن سلمان اومد یه خرید کرد در مسائل تجهیزات نظامی، آقای خامنه‌ای یه سخنرانی کرد، یادتونه چی بود؟ گفت ما البته نگرانی نداریم چون این سلاح‌ها بعداً به دست مجاهدین اسلام میفته. خیلی جمله مهمی بود. دقیقاً از قاسم سلیمانی که این روزها در رسانه‌ها و اذهان مردم با عنوان کتلت ازش یاد میشه، این اون نقل شده ازش، خیلی معروفه که یکی از سرداران گفت آقا با این داعشی‌ها یواش بجنگید چون بعداً اینها در مقابل آمریکا همرزم‌های ما خواهند بود.
اینا فکر میکردن ما بله عذر میخوام. احساس نمیکنید خامنه‌ای بعد از 7 اکتبر یه خامنه‌ای دیگری شد؟ یعنی ترس در چهرهایشون، در نمازی که بر هنگی خوند اون وحشت بر چهرش دیدی میشد، اون در اعماق زمین پنهان شدنش خب یک قصه دیگری داره. سوریه که از دست داد، حسن نصرالله و غیر ذالک رو کلا اونا که زنده به گور شدن از بین رفتن. من احساس میکنم خب ابتداعا قبل از 7 اکتبر خامنه‌ای بیشتر خب احساس میکرد اون غرور به نحوی بیشون دست داده بود و تصورم میکرد که یه پله دیگه مونده که رهبر جهان اسلام بشه. خب میگفتن آقا 4 کشور عربی از لبنان گرفته سوریه و عراق و یمن و غیر ذالک همه دست ماست، یه فقط مونده بود جرقه آخر که دیگه کارو یه سره کنن. و من تصورم اینه این 7 اکتبر خب چون شخصی به نام محمود عبدالهادی یکی از این سران حماس در روزنامه النهار به نظرم بود لبنان نوشته بود که آقا اصلا این حماسی‌ها در واقع فریب خوردن. قرار بر این بود که در 7 اکتبر حماس از جنوب حمله کنه و از شمال حزب الله حمله کنه، از جولان از سوریه خب میلیشیات شیعی که در سوریه بودن، از عراق هش و شعبی و اینا حمله کنن، از ایران حمله صورت بگیره، حوثی‌ها یک دست از چند جبهه حمله بره و حمله بشه و اسرائیل در واقع از بین بره. اما میگید شبش لحظاتی قبل از حمله بدونی که به حماس اطلاع بدن اینا جا خالی میدن، میگن آقا جان شما کنار بکشید بگذار تا حماسی‌ها برن. چون نقشه این بود که گفتن بگذارید حماس که ورود پیدا کنه، کشورهای عربی و جهان اسلام دو راه بیشتر ندارن، یا این که در کنار حماس قرار خواهند گرفت که یک جنگ تمام عیار اسرائیل و کشورهای عربی و مسلمان خواهد بود که خب خامنه‌ای در شبیه به همون جنگ داعش ریش سفیدی خواهد کرد و از راه دور نظارگر خواهد بود و انرژی های کشورهای اسلامی از بین خواهد رفت، رهبر اسلام خواهد شد. یا این که کشورهای عربی و کشورهای مسلمان ورود پیدا نخواهند کرد و یک نفرت عمومی، تصور این بود، یک نفرت عمومی و خیزش عمومی شبیه بهار عربی در کشورهای عربی و اسلامی صورت میگیره و یک بهار عربی دیگری به زعم خودش در کشورهای عربی صورت میگیره و کشورهای عربی یک انقلاب دیگری در واقع شاهد خواهند بود. و فکر نمی کرد که راه سومی رو، من تصورم اینه که به این راه سوم فکر نکرده بودن که کشورهای عربی و اسلامی ورود پیدا نکنن و خیزشی هم در کشورهای عربی صورت نگیره و آخرش هرچی دود وجود داره در چشم خود خامنه‌ای بره، سوریه از دستشون رفت، حزب الله. تا چه اندازه شما با این گزارش با بنده اتفاق نظر دارید؟ من معتقدم آقای هاشمی این که گفتید بعد از اون یک ترسی در وجودش بود، اینو خیلی کاملا قبول دارم. یعنی از ادبیاتش، از اصلا حتی توناژ صداش، اون حرکات و اون اعتماد به نفسی که دیگه کاسته شده بود کاملا مشخص. یعنی میگن طرف بوی الرحمنش بلنده یا بوی حلوا ازش بلنده، این به نظر من دیگه لازم به چشم برزخی اینا نیست، باید خودش میفهمید که امروز فردا رفتنیه. یعنی هر آدم عاقلی بود. منتها نکته اینه که من معتقدم این مدل اینجوری دنبال نمی‌کرد، یه ذره سورپرایز شد. یعنی نه اینکه بگیم جمهوری اسلامی نقش نداشته، تا دندان حماس رو جمهوری اسلامی از پول ملت ایران مسلح کرده. یعنی پولی که الان جوون ما نمیتونه ازدواج کنه، قسط نمیتونه بده، معلم ما حقوق نداره، تامین اجتماعی ما حقوق نداره، همه داره اونجا خرج سلاح میشه. همین الان هم دارن حقوق میدن. منظور من اینه که اینا سورپرایز شدن از این جهت که اینجوری پیش بینی نمی‌کردن. اینا مد نظرشون این بود که ما باید بذاریم سر فرصت یک دولت ضعیف بیاد سر کار. چون ببین بالاخره شما درسته که مثلا اسرائیل رو ممکنه یه ماهیت ببینید، ولی اینا بیشتر تئوری توطئه است. اسرائیل هم مثل هر کشور دیگه نظرات و آرا و احزاب سیاسی مختلف توش حاکمن. اینا منتظر بودن یک گروه یواش زمانی که اومد، بعد این گروه ها که کاملا تجهیز شدن، مسلح شدن، من معتقدم که اینا میخواستن اسد رو که حفظ کردن بعداً برن دنبال این که بالاخره اسد رو کامل ترمیم بکنن وضعیتش رو. یعنی ما چون شما میدونید دیگه این آقای جولانی تو قسمت‌های از سوریه مسلح بود، داشت سرباز تربیت میکرد. برای همین اینا ناراحت بودن، میگفتن ما هر چی به اسد میگیم یه کاری بکنی اشکال نمیکنه، میگه نه ولش کن.
این منتظر بود که اون سوریه رو ترمیم بکنه، این نیروها رو یه دست بکنه، یک دولت ضعیف در اسرائیل بیاد، از اون ور ترامپ بره، یک فضایی مثلا فرض کن هیلاری، یک کسی مثلا معاون بایدنی، یا آدم شلوولی هم تو آمریکا بیاد و من معتقدم حمایت اروپا رو هم داشت. ما اول فکر می‌کردیم وقتی این خامنه‌ای میگه که بعضی از کشورهای جهان نه حتما مسلمانان، حتی غیر مسلمانان به من پیام میدن تشویق میکنن، ما اول فکر کردیم اینم مثل بقیه حرفاش دروغه، فهمیدیم نه این یکی رو مثل که راست میگفته، اونا زنگ میزدن و اینو شیرش میکردن، این داختنش جلو. این منتظر بوده یه همچین شرایطی پیش بیاد، در یک حمله به قول شما با همون نیروهای میدانی کار اسرائیل رو تموم بکنن. بعد شما خودت حساب یک گزاره دیگه ایرم دنبال میکردن، به صورت جدی میخواستن با مذاکرات پایگاه‌های آمریکایی رو از منطقه حذف بکنن. من معتقدم تا زمانی که این پایگاه‌ها رو حذف نمی‌کردن دست به این کار نمی‌زدن به صورت جدی. برای اینکه الان شما دارید می‌بینید دیگه، الان همین پایگاه‌های آمریکایی هستن که این منطقه رو نگه داشتن، وگرنه این گوش بالاخره تفنگ دستش آدم گشنه هم داره $100 بهش حقوق میده سر می‌بره، کاری نداره که اینا چیز خیلی پیچیده‌ای نیست جنایت کردن، مثل آدم رفتار کردن سخته که اینا بلد نیستن. بنابراین میخوام بگم این گزاره ها رو میخواست اینطوری بچینه، پایگاه آمریکایی آروم بره بیرون با سیاست، اون ور یه دولت ضعیف تو اسرائیل، این طرف سوریه و لبنان و غزه و حالا اگه زورش رسید کرانه باختری مسلح. کار اسرائیل که تموم شد دیگه پایگاه آمریکایی هم تو منطقه نیست. بعدن جهان اسلام به اصطلاح حرکت پیش بینیش این بود که بعد از این اتفاق اونا میان با من بیعت میکنن و به سمت من میان و ما میشیم یک کشور اسلامی. شیخ وحید من خیلی عذر میخوام مطالبتون رو قطع میکنم. احساس نمیکنید خب به هر صورت شخص به عنوان یک رهبر، اون یک شخصی که خب قرار یک کار بسیار عمیق و اساسی انجام بده در حد این که اسرائیل رو بخواد حذف کنه، مستلزم اینه که شما تصور دقیق داشته باشید از یک خب پروژه بسیار حساس و مهم. من تصور بیشتر متوهمانه به قضیه نگاه میکرد، چشم پوشی از این که ما چی میخوایم، اما باید قبول کرد اسرائیل یعنی این که آمریکا، اسرائیل یعنی کل کشورهای اروپایی، به هیچ عنوان هیچ کشوری در دنیا ابرقدرت جهان اجازه نخواهند داد که اسرائیل از بین بره. شاید بر صورت خب سعی بر این بشه که یک حق و حقوق به فلسطینی‌ها داده بشه، یک کشور مستقلی باشه یا نباشه، اون بحث دیگری است. اما من حیث وجود اسرائیل هیچ کدوم از کشورها اجازه نخواهند داد. و خب شما هم بر صورت خب ابزار و قدرت و نیروهایی که در اختیار دارید، رحم الله امرأ عرف قدر نفسه به تعبیر خیلی ساده و عربی که میگن خدا رحم کنه کسی که خودش رو شناخت. خب الان میگم خب مگر خامنه‌ای سیستم ها و تجهیزات نظامی و تسلیحات و غیر ذالک رو ازش خبر نداشت؟ دیدیم چگونه در عرض چه روز پودر شد، چیزی نه از پدافندی باقی موند، نه از نیروی هوایی باقی موند، نه نیروی دریایی باقی موند، گرد خاک شد، هیچی باقی نموند. خب هنوزم اسرائیل هم خب درست موشک‌های شلیک شد، اما اسرائیل زیاد ضربه به اسرائیل وارد نشد. یک فرمانده نظامی اسرائیل هم گزارش نشده که مثلا تونسته باشه خامنه‌ای از بین ببره. این دوست دارم خیلی مختصر، چون به پایان برنامه نزدیکیم و من از گفتگو با شما بسیار لذت بردم، در واقع صحبت‌های بسیار زیبایی مطرح شد. در این باره نظر شما می‌شنوم. آخرین مطلب، به نظر شما مجتبی زنده است یا مرده؟ من معتقدم مجتبی مرده. من نظرش با اینکه حالا البته آقای نتانیاهو که اینو اعلام کرد یه ذره تردید کردم، ولی گفتم خب شاید جنگ روانی، چون من معتقد از چند تا قرینه میشه فهمید. اول تذبذب روایت، یک حرفای عجیب غریبی، یکی میگه آقا این اونجا بوده پاش آسیب دیده، یکی میگه کمرش خش برداشته، یکی میگه نمیدونم یه گوله خورده بود تو پس کلش، مثلا اون یه جوش خورد بخیه سرپایی میخواد، حرفای مذبذبات. اون تصاویری هم که ما از بمباران بیت رهبری دیدیم و لذت بردیم واقعا از این صحنه، انگار که یک هنرمندی داشت این در عرض نیم ساعت برای این یه خانمی بعدن اومد نقد کرد، گفت اونجا دیگه تبدیل به زمین بایر شده. اینا قبلش میگفتن همه مجتبی اونجا بوده، مثلا یه دستگاه میخواسته بره بیرون جلسه و بیاد، این بمباران شروع شد زنده مونده. ولی اون خانم اونجوری که نقد کرد، این اصلا میگه اونجا از بالا که ما نگاه میکنیم یه زمین صافه. من به نظرم اینا چون مدل امام قایب
و جنایت به نام امام غایب رو کلا خامنه‌ای به اینها یاد داد، یعنی به اسم امام زمان غایب او جنایت کرد. این پاسدارا و جوجه موجه های پاسدار و پسمونده جمهوری اسلامی هم همین مدل رو بلدن. حالا مجتبی رو کردن امام غایب، خودشون دارن جنایت. حالا یه سوال، این طرح را تا چه اندازه قبول دارید؟ به اون آخرین مطلب، بیشتر از این وقتتون نمیگیرم. و اونم این که میگن که این که مجتبی مرده که مرده، خودشون در واقع این رو خب تقریبا همه فرماندهان سپاه اینا خودشون معتقد میدونن که مرده، اما اعلام مرگ مجتبی در شرایط الان بسیار بحرانی فضا را در واقع ملتهب‌تر خواهد کرد، به خصوص که تعیین یک رهبر چهارم دیگر، خمینی و خامنه‌ای و مجتبی و الان رهبر چهارم، خب یک درگیری و یک آشفتگی دیگری را ایجاد خواهد کرد. من شنیدم تا چه اندازی این واقعیت داره، دوست دارم نظر شما رو بشنوم، که گفتی میشه مصطفی یا میثم یا هر کدوم از بچهای دیگر، عذر میخوام فقط کامل کنم، هر کدوم از بچهای دیگر خامنه‌ای برسه به یک مرحله آیت اللهی برسوننش، یکی دو تا کلاس درس خارج هم براش بگذارن، 4 تا فتوا و فتوا هم براش بنویسن و آماده بشه. آره از خارج نمیخواد که، دیمیه دیگه، حساب کتاب نداره که. ببینید من عرضم اینه که من معتقدم جامعه ما اگر تا دیروز توصیف میکردیم روی بشکه باروته، امروز این بشکه باروت فتیلش هم جرقش روشن شده، اینطوری داره حرکت میکنه بیاد تا منفجر بشه دیگه. فقط رو بشکه باروت اون فتیله روشن، مخصوصا که جمهوری اسلامی پس موندش یک یعنی یک حکومت بی آینده است. یعنی شما هیچ آینده‌ای نمیتونی براش تصور بکنی. خب بنابراین من معتقدم مرگ مجتبی، زنده بودن مجتبی، برای میگم 14 امامی، وگرنه میگفتم 15 امامی، ولی مرگ و زندگی اینا هیچ مهم نیستن. الان مردم منتظرن تا جایی که میخوره ترامپ و نتانیاهو این حکومت رو بزنن، له و لورده کنن. ترجیحشون هم اینه که با این پهپاد و اینا بیان این حتی ایسپازرسی‌ها و این کلانتری‌های پسمونده اینا رو هم بزنن و با چتر و با بسته از آسمان سلاح بریزن کشور. و من به شما اینو بگم آقای هاشمی، مردم ایران یک مردمی هستند که در مشروطه مجتهد شهر رو، یعنی شیخ فضلالله نوری کشیدن گل دار. تنها ملت مسلمان جهانیم که ما این کار کردیم، کشیدن گل دار، غروبش هم رفتن نماز مغرب شاه خوندن، ککشون هم نگذن. آخوندایی که با حکومت همراهی بکنن، تک تکشون این عاقبت براشون. چرا؟ چون 4 تا حقوق بشری هم که بخوان حرف بزنن تو حبسن، کسی نمونده دیگه دفاع کنه. و مردم اگرم اینم من به شما این جمله آخرم، اگرم به اینجا نرسه که کسی به دست اینا تفنگ برسونه از آسمون، من به شما عرض بکنم این ملت آخر با چاقوی میوه خوری اینا رو سنداخته. اینقدر نفرت داره از جمهوری اسلامی. آخرین مطلب، اگر شما به آینده ایران رو، الان ما یک لاشه متعفن مرده بقایای جمهوری اسلامی الان باقی مونده و خب فکر کنم فقط گذر زمان مونده که این تکلیفش روشن بشه. آینده رو چطور چقدر به نظر شما با این حالا اطلاعی که از داخل دارید، چه مدت زمانی طی خواهد شد که ما این لاشه متعفن بدبوی باقی مونده جمهوری اسلامی از این هم خلاص بشیم و اگر مجتبی مرد چه کسی جایگزین رهبر چهارم خواهد بود؟ من فقط اینو بگم که مثل ماجرای ظهور امام زمان کذبن و قاطوره، نمیشه وقت تعیین کرد، ولی اینو به جد میشه. روزی که ما لاشه جمهوری اسلامی رو به خاک بسپریم، مثل خامنه‌ای که بردنش کردنش تو خاک، از اون روز تا روزی که این کشور گل سرسبد خاورمیانه بشه فاصله اینه. چرا؟ من تازه اینا رو تو ایران هم اینطوری اعتقاد داشتم، ولی الان که اومدم یه ذره اروپا رو، چون من ساکن سوئیسم، یه ذره اروپا رو دیدم، یه ذره ملت‌های دیگر رو دیدم، یه ذره فرهنگ‌های دیگر رو دیدم، تازه میفهمم چه گوهری ما اونجا داریم به نام ملت ایران. یعنی نه نفتمون، نه نمیدونم مثلا معدن ما، نه امکان ژئوپلیتیک ما تنها گوهری که داریم ملت ایرانه.
این ملتی که امروز شما کشور سرکوبگر و توتالیتر کم نداریم در دنیا، این ملت ایرانن آقای هاشمی که این 2 روز حکومت و کوفت این آخوندا کردن. نه در حوزه فرهنگ باشون همراه بودن، نه در سیاست. یا آقای از توی سرکوبگرا قبلا برای من نقل می‌کرد، میگفت حاج وحید ما از اول انقلاب تا حالا به هر کی رأی دادیم رأی. یعنی تو همون بازی خودشون هم کوفت اینا کردن، تا اینکه رسید امروز تا روزهایی که من تو این جشن شرکت کردم که وقتی تیم فوتبال آمریکا برد به تیم جمهوری اسلامی، ملت اومدن جشن گرفتن آقای هاشمی، کشته دادن سر این ماجرا. 1.5 سال پیش 2 سال پیش از این حمله بود. اگه میخواستن فکری بکنن میکردن تو این 2 سال دیگه، نه براشون اهمیت نداره. ولی این ملت تاریخ سازه. من امروز که پرچم شیر و خورشید، پرچم آمریکا و اسرائیل رو میبینم، ایرانی‌ها اینطوری این جهان رو دگرگون کردن، به خودم افتخار میکنم که ایرانی‌ام. حالا من البته یه افتخارکی هم به این میکنم که مسلمان شیعه‌ام، ولی حالا 2 تا افتخار دارم، ولی حالا اب نداره، به همون ایرانی بودنم افتخار کنم، همه بسته. ممنون حاج آقا شیخ وحید از اینکه دنی برام با ما همراه بودین. گفتگو بسیار جذابی بود. خیلی از سوالهای دیگه باقی موند. اصل مطلب که قرار بود بهش بپردازیم نرسیدیم بهش. بحث نیابت امام زمان و ولایت فقیه و مرجع تقلید. ان شاء الله یه قول دیگه از شما میگیرم در برنامه دیگر، ان شاء الله مزاحمتون میشم. خیلی بحث جذابی بود شیخ وحید، لذت بردم، استفاده بردیم. اگر فرمایشی ندارید با شما خداحافظی میکنم. ارادتمندم. امیدوارم که عزیزان مخاطبتون هم استفاده کرده باشن. سلامت باشید. حتما. ممنون. خدا نگهدار شما. خب در 3 دقیقه باقی مونده سعی برای خواهم کرد کامنت هایی که حاوی پیام مفید هست رو قرائت کنم. شماره واتساپ رو هم اتاق خانم لطفا زیرنویس کنید، کسانی که مایل باشن در این 2-3 دقیقه لطفا بارکد یوتیوب بنده هم فعال کنید. همچنین کسانی که مایل هستن به یوتیوب بنده در واقع از دروس و برنامه‌هایی که در یوتیوب شخصی بنده گذاشته میشه بهره ببرن، میتونید موبایلتون رو در قالب حالت دوربین قرار بدید و اسکن کنید این بارکدی که در گیرنده‌هاتون ظاهر میشه و سابسکرایب، لایک کردن فضای مجازی رو فراموش نفرمایید تا اینکه ما بتونیم در واقع حمایت کنیم از این پیام و این فرهنگ صحیح. خب گفته که لاریجانی ها خیلی فاسدن. درست حاج آقا SH این رو در یوتیوب گذاشته برای ما. بسیار خوب. من پیام هایی که گذاشته میشه سعی برای خواهم کرد که پیام هایی که حاوی کامنت هایی که حاوی پیام مفید رو قرائت کنم. والا دم این آخوند گرم، خدا هدایتش کنه، منصف بود. راد این رو گفته، راد تهرانی در یوتیوب این رو برای ما گذاشته. یوزر نوشته خب اگه جمهوری اسلامی بره و کشور سکولار بشه شما روحانیت به کنار میرید، چرا باید بر علیه خودتون فعالیت کنید؟ ببینید بحث اینجاست، نه اینکه روحانیت و اقشار مختلف از بین برند، نه دیگه اداره سیاسی کشور به خاطر حفظ قرآن یا به خاطر نمیدونم این یقه های چیز حزب اللهی یا اون شفیعی و به خاطر شکل شمایل که فلانی مثلا پیشانی شد تونسته با بادمجان سیاه کنه دیگه نمیگن این پس وزیر بشه چون مثلا فلان، یا مثلا بگن دیگه میاد کاردان بودن و کارشناس بودن مطرح است. آقا شخص میخواد فرض بر وزیر نفت بشه، آقا چه تخصصی در این حوزه داره، چه تجربه‌ای داره، حالا چند سوره قرآن حفظه یا چند رکعت نماز میخونه اون بین خودش و خداست، تخصص نگاه میشه. حالا روحانی باشه تخصص داره بسم الله، روحانی نباشه نخیرا. الان چیه؟ الان شخص میگه آقا شما روحانی هستید چند سوره قرآن، سوره قرآن هم که حفظم نیستن اینا خدا. خیلی از این مراجع تقلید ما یک سوره از قرآن از اینا ندیدیم که بدون اشتباه از اینا در یوتیوب پیدا بشه. حکایت بارها گفتیم آقا در گزینش این استخدامی ها بود، ازش پرسیدن که آقا جان علی را کی کشتی؟ گفت نمیدونم. گفت حسن؟ گفت نمیدونم. گفت حسین؟ گفت نمیدونم. گفت خب رفوزه برو در اینو استخدام نکردن. توم سوارج معلم فرضاً می‌خواست معلم هنر بشه یا ورزش بشه مثلا، بعد بیرون اومد گفت چه خبر؟ گفت آقا نخیر آقا استخدام و گزینشی در کار نیست. 3-4 نفر کشته شده دنبال قاتلینش دارن میگردن. شرایط استخدامی ها و شرایط پست هایی که امروزه تقسیم میشه به این صورت، حالا شخصا دیگه خیلی شانس داشته باشه اگر پسر خاله و دختر خاله وزیرم باشه که دیگه یک امتیاز بیشتری بهش تعلق میگیره. گفته استاد هاشمی لطفاً به 10 سال قبل برنامه ها رو برگردونید، تریبون آزاد، کاروان هدایت. انشالله. به لحاظ یوتیوبی که گذاشتیم میخوایم این یوتیوب بنده در کنار این برنامه ها مکمل هم باشه، دوباره یک
پرنده به نحوی باشه، شما حتما انشاءالله این رو هم حمایت کنید لطفاً. استاد هاشمی شما یک برنامه‌ساز واقعی هستید، کلمه با شما ممنون. تارگت اینو در یوتیوب برام گذاشته. نسیم نوشته آقای هاشمی این آخوند خط میداد بیچاره میخواست آقای هاشمی رو راضی کنه. نه اینطوری نیست. نسیم آزاد اینو گذاشته. نه خیر، این قدره. اینها اگر خیلی در غیابشون است، اگر ایشون اهل تملق و چابلوسی و به تعبیر عامیانه پاچه‌خواری بودن، الان میتونستن به بیت رهبری نزدیک شده باشن، وصل بشن به جاهایی که میتونستن راحت چنان جاده جلوشون آسفالت بود که با یه گاز به بیت رهبری میرسیدن. نه بعید و من ایشون رو میشناسم، اینطوری نیست. به هر صورت انشالله روزی برسه ملت ایران قدرت اتحاد و شانه به شانه کنار هم راه برن، بر علیه ظلم ایستادگی کنن. الله به ملت قدرت بده تا این ذلت رو کنار بگذارن. بسیار خوب. خب تا فرمان چاره میکنم وقت ما به پایان رسید. بسیار ممنون و سپاسگزارم از اینکه برنامه رو دنبال کردید. قرار بود که مناظره با آقای مهدی خزعلی باشه، ایشون کربلا رفتن. انشالله اگر از کربلا برگشتن مناظره با ایشون هم خواهیم داشت و با هر شخصیتی. شبکه کلمه هیچ محدودیتی نداره، چه شخص متعلق به رژیم ایران باشه، چه شخص متعلق به هر جناحی باشه، ما اینجا میاریم برای گفتگو و به تعبیر عامیانه اگر جمهوری اسلامی شه به پای میز محاکمه میکشونیمش و بحث و سوال اینقدر سوال خواهیم کرد و هراسی از گفتگو نداریم و ادامه خواهیم داد با قدرت تمام. مسیر رو ادامه خواهیم داد. بسیار ممنون. پنجشنبه ساعت 12:30 شب به وقت ایران شاهد برنامه تریبون آزاد خواهید بود. تا پنجشنبه دیگر الله یار نگهدارتون. بر اینکه زندگی مادی شما را میخواهیم مرفه بشد، زندگی معنوی شما را هم میخواهیم مرفه باشد. دلخوش نباشید که مسکن فقط میسازیم، آب و برق را مجانی میکنیم، اتوبوس را مجانی میکنیم. دلخوش به این مقدار نباشید. ما هم دنیا را می آباد می کنیم و آخرت را. این دارایی